Hi everyone, I'm Samira. Welcome to my channel. In this video, I want to talk about this phrasal verb, cough up. تو این ویدیو میخوام در مورد فریزال ورب کاف آپ صحبت کنم. اول از همه مطمئناً همتون میدونید که کاف به معنی سرفه کردن هست. اما اینجا میخوایم معنی کاف آپ رو با هم دیگه یاد بگیریم. ببینیم که این فریزال ورب به چه معنی هستش. کاف آپ دو تا معنی داره. معنی اولش مربوط میشه به مانی. یعنی چی؟ شاید فکر کنید سرفه میکنید و پول بالا میارید؟ No. But cough up means to pay money unwillingly. یعنی اینکه با اکراه یا بیمیلی یه پولی رو پرداخت میکنید. دوست ندارید که اون پول رو پرداخت کنید. For example, you owe me $20. Come on, cough it up. تو به من $20 بدهکاری. زود باش بدش به من. یا ردش کن بیار. Give it. Paid. یا یه مثال دیگه. I have to cough up $10,000 every year for tuition. من هر سال یا سالیانه باید $10,000 بابت شهریه پرداخت کنم. Cough it up. Fine. Cough it up. Pay the piper. دومین معنی cough up. یکم حال به هم زنه. اینجا cough up به معنی سرفه کردن هست ولی سرفه کردن تنها نیستش. یعنی شما سرفه میکنی و معمولاً خلط یا خون بالا میارید. مثلا میگیم She coughed up a lot of phlegm. اون خیلی خون بالا آورد یا خیلی خلط بالا آورد. Phlegm means خلط. You must go to the doctor if you are coughing up blood. باید حتما دکتر بری اگه خون بالا میاری. Now it's your turn to write your examples in the comment section below. Thank you guys for watching this video. If you like this video, don't forget to give me a thumbs up, and if you want to watch more videos, subscribe to my channel.